خلاصه یک از خانه‌های پادشاه‌های وقت بوده یک از ساختمان‌های بسیار قدیمی در اروپا است از قرن 500 است. دوستای گل شهر آتن زیاد مرتر نگرفت، خیلی انتر قید و گرفته است. دوستان یعنی هم موتر مستقبل امروز دیگه بسم الله کرده بودی جزیره را بیگشتی روی یعنی آوره که اشمونین ای در حسابی بیچی کلدرا مشنه که مو 3 دقیقه منده که در کلدرا بیچ برسی لیکن اینمی آوی خود آنمزو است دیگه. خب دوستا بعد از یک ساعت در گرمی انتظار که 3 نفر دمانی آفیس بود، یک دنش کار میکرد، 2 دنش بیکار شد. این علامت کرپشن است به نظر از ما که ما نباید بگیم. با خاطر از اینکه یک ساعت در گرمی هستم ما باید بگیم میگم خوره و ما بلده استرافشم صاف گفتم یک ساعت که است مو در گرمی است بودی و شما قرار اینجی ششتین گفتم ما هیچ کار نمیتونیم کنیم. خب بارحال آمدیم در این جای سنبولی آتن. این هم که است خلاصه یک از خانه های پادشاه‌های وقت بوده که بیخی یک از ساختمان های بسیار قدیمی در اروپا است که از قرن 500 است که در 570 این جای کم خراب شده. بعد از او اینا رو میخواسته تعمیر کنه و که کده و نشده خلاصه همین خمنده. اینی هم تیتر که میگرن پیشوشم تیتر است و این بلندی از این است از سطح قاف آتن که است 170 متر بلند است. یک خلاصه در بلندی واقع است. در او زمانه خوب مسلم است قلعه را که است زیادتر دبلی غنډې جوړ میکرد که مورد حمله با آسانی قرار نگیره. توریست واقعا خیلی زیاد داره اینجا. امور خم نفر به حساب که گفتم 100 نفر در گرمی است یک ساعت کامل که تو تیکت خو بگیری. آنلاین وبسایت داون هیچ کار نمیده دیگه. اونجا اتوماتیک ماشین است که تو میتونی بتونی تیکت بگیری، اما او دوز لایو نیه. او باید تو یک چند ساعت بعد بایی اور هم نمیتونی بگیری و غیر طور مجبور مونه که تو در لاین استشنی یک ساعت در گرمی. بعد از تقریبا 15 سال که اینا دست به کار شده که کم کم جور کنن اینا را و درو جور شده ایه بخواه اینجی بایی همونطور که قبلا گفتم تیکت میشه. تیکت شکسته 20 یورو کلانه است، 10 یورو از این ریزگو است. شاید هم منی کسایی که از یوروپیان یونیون مایه از اونا یک ذره فرق کنه، اما از مور میقصد شرک پرسان مکد که are you from European Union؟ ما گفتیم نه. این میشه شاید فرق کنه اما مطمئن نیستیم. Mami, vind je hoppas een beetje op? دوستای گل شهر آتن زیاد مرتر نگرفت، خیلی انتر قید و گرفته است. بیچایش خداییشی آوشی یک رنگ خاصی خود داره، اما شهرشی خبر نیم مر نگرفت انتر دلگیر. فقط بگی اندونزی، ملیشیا اینمی چیزها را زیادتر احساس منی در سرکایشی. یک منطقه است به نام
ویکتوریا اسکوئر که زیادتر دیشب گفتم بریم یکم غذا مزه از اونش بگیریم حلال و اینا باشه که همونجا افغانی ها بودک و متاسفانه مردم ها خطپندگی خو که مثلا امور خم مثل که از دور آمدن بیچاره در لب چی بودک باز ما جمیله زیاد کوشش کردیم که بریم قزنه گپ بزن سیاست بودک باز جمیله دیگه موافقت نکرد که گپ دیگه اینی منطقه را ویکتوریا اسکوئر میگه که زیادتر مثلا دکانهای افغانی اینجا است و دیگه میتونین این از هموطنا دیدن کنین اینجا بخصوص کم سایه که موشه باز مردم بلده بندار زیاد مایه خلاصه اینجا حال احوال دیگه پرسان را رود پرسان کجاست چی رقم بریم دیگه همین برنامه های تمام اینجا خلاصه برنامه های اورپ تمام اینجا ریخته میشه روز تایت کو کش کو دیگه نه موشه Mommy, did our car got ringed? Did our car got shipped? سنترونی آیلند جایی که زیاد معروف است از خاطر خانه سفید در اون جزیره آمدیم و امروز موتور خط خورده نتونستیم به خاطر از که بسیار گران میشد و بدترین چی بعد از گرانی که چند ساعت بود تقریبا 7.5 ساعت که است در کشتی یک دوریش بودک از او خاطر دیگه ما منصرف شدیم گفتیم بیا که در طیاره بریم دیگه صبح گابالش دیش در سوچی ماش در خواب بود کوشش کردیم که در تایم برسیم اما در خیز آخرین آدم هم مثل این یورپ قسمتی آخرین آدم است که دمی مسافرت یک شروع کردیم آخرین آدم دم فلایت خود یا در کشتی خود میرسن دیگه حالی هم موتور یک دونه موتور برقی کرایه کردیم اول دفعه موتور برقی میشلانم ایان خیلی نگران هستم مگه توی موقع زیج نشلندی بابای it's not safe ما میگم خیر ما که تیش شلندم برقیش هم میشلانم بریم سعی کنیم چطور است موتور برقی زینه دوستا تازه از این ایرپورت بوش شده دیگه منی پارکینگ رو بودی دوستان یعنی هم موتر مستقبل امروز دیگه بسم الله کرده بودی جزیره را بیگشتی اوی ما رونگ بیندم ما خیلی موتر خودم کرده که استرالیا دیست چی فرق نکنه رفتم سنتر درایور ساید ما این تازه برای ازنان کسته موتور برقی چون دفعه اول ما هسته از این پیش نشلنده دم ها خب داخل کنم به خلق پریس کو آف Break the whistle. Oh, see, built on here. دوستانی یک جایی دیدنیش است من شهر پیرگوست منجی آمده دیگه نی پانورامایش است ویو پوینت که میتونین از این چی شهر اوش کنی بس ده این چی دوستان توخ کنین کلیکای میجیک سنسیت از این چی سنسیت هم خیلی خوب شی معلوم میده ما خودم خوینالی از روی روز است صبح تایم است که آمده اما بلده سنسیت جای خیلی خوب است خوب شی ویو داره
دیگه روی دروی یعنی آوره که اشمونین ای در حسابی بیچی کلدرا مشنه که مو 3 دقیقه منده که در کلدرا بیچ برسی لیکن اینمی آوی خود آنمزو است دیگه روی دروی دیگه تمام خانه سفید است دیگه سر بلندی بس دوستا امروز در این خبر نیستم همیشه یا امروز است ولی امروز خیلی باد است دیگه بخی امتر آدم را شور میده از دستی که باد است اومدی؟ مال امانت همیشه خیانت میشه. یک ریزه کڑا بود ما از بلش تیر شدم و اینجا البته تر کم هم تر رودایش زیاد خاصم نیه اروب تایر پنج ما متوجه نشدم. جمیله گفته که امی بد گروب نما نه اینجا سرکایش خراب است. ما دیگه موتر ما بلند زیاد دقیقش نشدیم یا منده اینجا یا مشکل ازی داره که تایر اسپیرم نداره الحمدلله اینا می 4 دانه تایر مایه بس خلاص پنچر شدی همونجا باش دیگه اگه کس باید توربو بره تو ترک ببره یا این می رقم است دیگه یعنی هم تجربه موتر برقی زیاد برای ما خوب ثابت نشد دیگه اینا منتظر شده که باید تو ترک باید ببره صبر که چیکار نه دیگه موتر میدیم و یا نمیدیم. این بیگای ما دوستا دنمینجی در روی زمین منده ما قنجقه بچه دمین جستم دیگه انتظاری شریف جان که خدا کنه مورا پیدا بیتنی دیگه چیزی قسم نیست نه اوگو تلفن است پیش از او که ما درکش معلوم کنم اینال دزی ترسم استم مگیم اگر ما از این چی قنجقه بچه برم دره که دنبال زو برم دره ور پیدا کنم اما گیر نکنم این دفعه او مرگم نکنه چون که مومیتر دیگه شریف من گفته اگر از یک دیگه گمشنی و موجای آخر کی است دون منج باید باشی اینال ما پیشم رفتن میتونم مجبورم امینجا باشم بچم خیلی اذیت کدره است یا خوی قدر گرمی است امروز کریم کم کم که بعد میچله اینال از یک دفعه اذیت نمونگه کجای بابی باری پیش بابی دیگه دوستا دعا کنین خدا کنه شریف جان در خیرتی باید دیگه خو سرگردانی موتر بوده گیم دفعه شریفم رفتک دیگه بلده از اون کم چیز هستم که آردیمو دور بچه هم اینج تمام در گرمی دریز بچارگو اذیت شده رایی است و ایم خانه سفید جزیره سفید که معروف به خانه سفید سانتوری رایی چی بلایه خب بار هر چی که اصلا نامش در نام گفته شاروخ خان نام میکره که دیگه اینمی بسیار معروف است که اونجا بلیزو کوام که خانه سفید است ایر دوستا هر کسی که مثلا باید قدی کروز که باید از پایین خیلی خوب منظر داره باز یک شاو اینجا بوک کنه این زیاد جزیره کلان نیه یک روز بس است میتونه یک موتر کرایه کنه اینجا پورا شهر رو بگرده تاکسی خیلی قیمت مفته کرایه موتر یا کوارد بایک مگه اون موک است بهترین چسته به نظر از من 2 نفر باشه کوارد بایک اگر نفر زیاد باشه 2 موتر خیلی لوکس ما یک آدم بگرده دیگه این یونان می دیگه خیلی زیاد معروف است
و مو هم همونطور که داستان موتر بودک موتر رمادک برد تایرش را بدل کرد 50 یورو هم از من پرداخت کردم موتر پس آوردم دیگه کدام چیزی خاص نبودک دیگه تا جای رو سرویش بد نبود بشارگاه خوب چیز کرد هم مر بردم موتر رو برد یک تایرش بدل کرد برو بخیر بری 50 یورو پیشش بیدیم هم سایه دیگه شده دیگه علی تایر زور خوب مو دیگه شاید یکم رف درایورم شاید خبر نمیست یا تایر کور نبود آن رقم بود دیگه خیر مقصد خدا را شکر بخیر گذشت دوستانی هم مابین بازار چی هستن البته این شهری فیرای چی هستن دیگه یک شهری دیگه شم من ده فکر مونم که خوبتر شی او باشه تمام کده خوشمندتر شی معروفتر شی که اوش معتبر نرفتی چون که ممزی از طرفی ایرپورت شروع کده دی همی یک سه شهری معروف شی بوده گفتی همی تر از سه سنطرف بلو باری بگشتی دیگه نی فیرا هستن که منی بازار شی هستن اوه نه بابای تو خو بابای قدس خاندرار رار رومسن موری خانم طرف interesting نه آره برو دیگه بخیر ما همیشه هم شکم که پر شدک بعد از دایات مامایا که یک ویدیو نگرفتم یا عکس نگرفتم دیگه بخشش باشه دوستان ایدم که غذا تمام شده ما یک ریزه ویدیو گرفتم که نانی چشم در رستوران یک دنه پاکستانی به نام خان برادرز بوده در اونجا نوشی جان کدی جزیره سنتورانی بلده خانه سفید خود در پورا دنیا مشهور است و در خوب پورا امزی جزیره خانه سفید داره اما شهری آیایشی که است خانه سفید بیشتر داره و اینمی شهرشی بیشتر مشهور است که مردم در سوشل میدیا عکس میگره در اینجا یا که ویدیو و غیره میده بیشتر امزی شهرشی است پیشنه اولم که ما رفتاری شهری فیرایشی رفتاری که اونجا هم خوبشی است خانه سفید داره اما قدری ازی شهرشی نیست بس واقعا خیلی شهری زیبا است بس کسایی که اگر دوست داشته در جزیره باید تجربه خودت ما شخصا نمیگه یک روز در جزیره کافی است به خاطر که جزیره خیلی ریزه است اگر موتری خود آدم باشد بس میتونه پورا جزیره را در یک روز بگشته که مسافت خیلی کم است نزدیک است ما بین خو دیگه نزدیک شهر تا دیگه شهر که بود مکسیمم نیم ساعت را بود بس شهرش خیلی شلوغ است بالخصوص می شهری آیایشی که ما به غیروز رفتی خیلی رش بودک دیگه را و غیره از دست گیرش بودک رای پای پیدا نمو شدک یعنی در عکس گرفت و تمام صفر بودک بس همزو خاطرم مو خودمو بیشتر ویدیو از این جای گرفته نتونستیم ما خیلی کم که کم ویدیو گرفتم دیگه علت نداره خودمون بیشتر در همزی عکس برداری و غیره مصروف بودی یا خوشلوخ بودک سر نوبت اونجی مردم بلده عکس گرفته استاد بودک Nothing wrong with it, just it does not have spare tires. I don't know how they do it, but it's nothing. You can do anything. No, I'm gonna tell everything that you're telling me now. Yeah, of course. It's, the spare tires is one of the annoying things. Of course, there's companies that make the spare tires. If I was not, if I was. I'll tell you how we operate here. This car, they're coming directly from companies. Some of the cars, like I know specific car like Toyota Yaris or smaller car, have a spare tire. It depends. Every car, how it's coming from the company directly. That's why we cannot add any extra because it's how they come from the company. To be honest, if I was aware of that, I would never ever gonna. I mean, to be honest, we did not have this conversation, you know. Yeah. No worries. Now, you're done from me. The only thing I'm going to give you this paper. It's the check report. It's when you return the car time, and that's it. I'm going to give you this. It's my signature, your signature. You're getting this, and you're ready to go. All right. We're going to be in touch for the plastic part from the tire. Okay. So how the refunds work?
الو الو علیه جان ما بیچاره رو با بال کدوم آوردم در راه توقنم یک زمان گوم بیچاره افتا قرار کلوش کده کلوش قرار بچه که بیچاره خواه یالیه گوم بیچاره نیشه خواه